بیاید صادق باشیم. تنها بودن همیشه تصادفی نیست. بعضی وقتا ذهن خودمون ما رو از دوستان واقعی دور میکنه. اولین دلیل تحلیل بیش از حده. بعضیا همه چیزو تو ذهنشون بررسی میکنن. حرفها، رفتارها، نگاهها. مغزشون دائم دنبال اینه که دیگران درباره‌شون چی فکر میکنن. این باعث میشه آدم‌ها اون تنش ذهنی رو حس کنن و ناخودآگاه ازت دور بشن. حتی وقتی سعی میکنی ارتباط برقرار کنی. قصدت سرد بودن نیست. تو فقط تو حالت مشاهده و تحلیل گیر کردی. دلیل بعدی تحمل پایین در برابر رفتار فیکه. وقتی حقیقت پشت رفتار دیگران رو میبینی، دیگه نمیخوای الکی علاقه نشون بدی. واقعی بودن تو باعث میشه بعضیا فاصله بگیرن، نه اینکه تو بیادب باشی. سوم، خودکفایی بیش از حده. خیلی‌ها مشکلاتشون رو تنهایی حل میکنن و احساساتشون رو درونی مدیریت میکنن. این روی کاغذ نقطه قوته، اما در عمل باعث میشه دیگران حس کنن حضورشون لازم نیست و کم کم فاصله میگیرن. اگه تا حالا احساس تنهایی کردی، لایک کن و با دوستات به اشتراک بذار. شاید یکی از دوستات هم همین حس رو تجربه میکنه. چهارم، ذهنیت گله‌ای پایینه. آدم‌هایی مثل تو دنبال جا افتادن تو جمع نیستن. مستقل فکر میکنن، قوانین خودشون رو دارن و از تقلید کورکورانه اجتناب میکنن. این باعث میشه خاص باشی ولی تنها هم بمونی. پنجم، مشکل در بدبست عاطفیه. تو میخوای کمک کنی قابل اعتماد باشی ولی احساساتت رو درست نشون نمیدی. آدم‌ها شاید ذهن تو رو تحسین کنن ولی از نظر احساسی باهات قطع ارتباط میکنن. مسئله این نیست که احساس نداری، مسئله اینه که تا ابرازشون میکنی لحظه گذشته. بیشتر آدم‌هایی که رفیق ندارن، رفیقاشون رو یه شبه از دست ندادن. کم کم با یه سری الگوهای کوچیک این اتفاق افتاده. به اندازه کافی زود جواب ندادن، به اندازه کافی احساساتشون رو نشون ندادن. وقتی همه تظاهر میکردن اونا تظاهر نکردن. زیادی خودآگاه شدن، زیادی جدا شدن، زیادی دقیق شدن برای دنیای اجتماعی که پر از سر و صدای احساسیه. اما اینجاست که آدم‌ها نمی‌بینن. رفیق نداشتن یعنی تو مشکل شخصیتی نداری. فقط حقیقت رو بالاتر از تعلق داشتن می‌بینی. تو نمیتونی ارتباط فیک برقرار کنی یا شخصیتت رو آب بندی کنی فقط برای جا افتادن تو جمع. برای همین تنها وایسادی. نه به خاطر اینکه کسی نمیفهمتت، بلکه چون کمتر کسی میتونه با تو مچ بشه. وقتی بفهمی این ویژگی‌ها چطور روی روابطت اثر میذارن، دیگه نمیپرسی چرا من رفیق ندارم و شروع میکنی به درک اینکه هر کسی ظرفیت کنار اومدن با تو رو نداره. اگر میخوای ذهن خودت رو بهتر بشناسی و بفهمی چرا بعضی آدم‌ها نمیتونن با تو مچ بشن، سابسکرایب کن و ویدیوهای دیگه‌مون رو هم ببین. اینجا از انگیزش حرف نمیزنیم، از روانشناسی واقعی حرف میزنیم.